برای رسیدن به حیات طیبه زن و مرد هیچ تفاوتی با هم ندارن. من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینه حیاتا طیبه. زن و مرد اگر عمل صالح کنن، ایمان داشته باشن، یک سال این زوج، این دو فرد برای رسیدن به حیات طیبه، که رسیدن به حیات طیبه هدف آفرینش انسانه، این زن و مرد هیچ تفاوتی با هم ندارن، هیچ کدوم از دیگری برتر نیست. در اون آیه شریفه سوره احزاب که من چند بار دیگه در جمع خانم ها این آیه رو خوندم، ان المسلمین و المسلمات و المؤمنین و المؤمنات و القانتین و القانتات و الصادقین و الصادقات و الصابرین و الصابرات و الخاشعین و الخاشعات و المتصدقین و المتصدقات و الصائمین و الصائمات و الحافظین فروجهم و الحافظات و الذاکرین الله و الذاکرات. 10 تا خصوصیت در حرکت معنوی به سمت خدا، به سمت حیات طیبه، به سمت تعالی انسانی در عوالم ملکوت و عوالم معنوی روحانی توحیدی بالا هیچ تفاوتی وجود نداره.